درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد جنگ اوکراین طی 2 سال گذشته مطالبی رو خدمت شما ارائه دادیم، ولی خب در مورد ممنوعیت صادرات غلات اوکراینی قرار بودش که برنامه‌ای رو به صورت لایو داشته باشیم که متاسفانه با سرعت اینترنت امکانش فراهم نشد. خواستیم چند نکته کوتاه در این مورد اشاره کنیم. همونطور که اگر اخبار رو دنبال کرده باشین، کشورهای شرق اروپا از جمله مجارستان، لهستان و رومانی خرید غلات اوکراینی رو ممنوع کردند در دوره‌ای که تورم غلات به شدت زیاد شده و مردم سراسر جهان نیازمند گندم، ذرت و جو هستند و در این بازه زمانی تضعیف اوکراین به واسطه ممنوعیت غلات برای خیلی از مخاطبین علامت سوال بود. اگر به خاطر داشته باشین، ماه گذشته هم توافق غلاتی که میان روسیه و اوکراین توسط به واسطه‌گری ترکیه و سازمان ملل انجام شد به پایان گرفت و به پایان رسید و قیمت غلات به هر صورت همونطور که در ایران مشاهده کردین در سرتاسر جهان بالا رفتش و یک شهروند ایرانی نسبت به 2 ماه پیش باید مبلغ 20 تا 30% بیشتر بابت خرید نان و برنج خودش پرداخت کنه. این رو از چند بعد میشه بهش نگاه کرد. بعد اول اینکه جنگ اوکراین یک بازی بر صورت نظام سلطه جهانی بود که به واسطه اون توانست افکار عمومی جهان رو منحرف کنه و بر صورت به واسطه این جنگ تورم رو در سرتاسر جهان افزایش بده. در سطح میانی به هر صورت این جنگ باید پایان پیدا کنه. همونطور که میدونید انتخابات 2024 امریکا نزدیک هستش و خیلی از کشورهای اروپایی و اغلب مردم در اروپا و حتی امریکا از کمک کردن مضاعف کشورهاشون به اوکراین ناراضی هستن و مأموریت تقریبا انجام شده. این روزها هم اگر خبر رو مرور کرده باشیم میبینیم که خیلی از کشورهای که قبلا با اوکراین رابطه حسنه‌ای داشتن و سلاح تزریق میکردن مثل لهستان توافق سلاحشون رو تمدید نکردن و کاخ سفید هم کماکان فشار میاره به زلنسکی که پای میز مذاکره بنشینه. به هر صورت در سطح میانی جنگ میون مافیاهای اسلحه سازی و مافیاهای بر صورت لیبرال در جریان هستش. لیبرال ها تلاش میکنن با پایان دادن موقت به این جنگ بتوانن انتخابات 2024 امریکا رو از به هر حال پیروز بشن، ولی خب مافیای اسلحه سازی چون چند سال به واسطه کرونا از فروش خودش عقب مانده بود، یعنی اینو به طور خلاصه بخوام بهتون بگم، از 2019 تا 2022 مافیاهای شرکت‌های داروسازی مردم رو چاپیدن و الان نوبت مافیاهای شرکت‌های بزرگ اسلحه سازی هست. بنابراین در سطح میانی هم اختلاف نظر هست. برای همین می‌بینیم که این جنگ کماکان که عملا جنگی هم نبود، کسانی که در اوکراین زندگی میکنن متوجه شدن به هر صورت اسمش جنگه، ولی اون جنگی که تمام و کمال باشه نیست و این منحصرا باید تا سال 2024 تمام بشه. ولی خب درگیری میون لابی ها زیاد هستش و اینها تلاش میکنن که اهداف خودشون رو پیاده سازی کنن. برای همین موضوع هستش که برای اینکه فشار بیارن به اولیگارشی های اوکراین و بخشی از اوکراین که خواستار ادامه جنگ هستن و تفکرات افراطی و نازیسمی دارن، تلاش میکنن جنگ رو ادامه بدن و الان میبینیم که با استاپ کردن خرید غلات و استاپ شدن بر صورت صادرات اسلحه دارن فشار میارن که زلنسکی رو به میز مذاکره بفرستن. ولی خب در نهایت این در سطح کلان باعث از بین رفتن بر صورت اون استقامتی میشه که مردم اوکراین، برسان مردم اوکراین هم حالا جای بحث هستش، بر صورت این دوگانگی در رفتارشون باعث میشه که مردم ها، اون کسانی که در جبهه‌های جنگ هستن، دل سرد بشن. بعد یک موضوع دیگری هم هستش که اینو حتما مطمئن هم شما هم میدونید که
در اوکراین آزمایشگاه‌های بیولوژیک فراوانی هستش و همونطور که قبلا بهتون اطلاع داده بودم، این هزینه و این پول‌هایی که به سمت اوکراین میاد منحصراً برای جنگ علیه پوتین نیستش و این پولی که در اوکراین میاد پروژه‌های بزرگی رو داره. یکی از دلایلی هم که میتونن کشورهای اروپایی از خرید غلات اوکراینی سرباز زده باشن به خاطر تغییراتی هستش که در ژنتیک غلات در اوکراین به هر صورت رخ داده. شما میدونید روسیه و اوکراین بزرگترین یکی از بزرگترین تولید کننده های غلات در جهان هستند و بعد از اینکه پوتین اعلام کرد که غلات خودش رو رایگان به کشورهای آفریقایی میده، این شک و ابهام پیش اومد که پروژه کلان مجمع جهانی اقتصاد تغییر ماهیت گندم، برنج و برشاد غلات و برای تغییر غذای بشریت میتونه یکی از دلایلی باشه که هنوز در مرحله آزمایش هستش. و دلیل دیگه‌ای هم که میتونن کشورهای اروپای شرقی از خرید غلات اوکراینی سر بزنن این مسئله هستش. به هر صورت باید ببینیم که در آینده چه اتفاقی و چه طوفانی از این سرمایه بی حساب و کتابی که به سمت اوکراین اومد به حال چه اژدهایی بیرون خواهد زدش و مطمئناً به حال این سرمایه فقط برای دفاع از اوکراین نبود. کسانی که مسائل سیاسی و ژئوپلیتیک رو دنبال میکنن میدونن اوکراین عملاً یک کشور فاسدی بود. مردم اوکراین اکثراً در خارج از کشور زندگی میکردن و عملاً سیستم فشلی داشت. یعنی از بعد از اینکه به حال یک انقلاب رنگی در اوکراین رخ داد، از نظر اخلاقی و فساد سیستماتیک اوکراین یکی از فاسدترین کشورهای اروپایی شد و به هر صورت باعث شدش که مردم اوکراین هم تقریبا به این سیستم عادت کنن. برای همین اوکراین برای خیلی از کشورهای اروپایی اهمیتی نداشت، ولی خب در طرح نظام سلطه جهانی باید یک کشور قربانی میشد و هر صورت اوکراین قربانی شد و یک کشوری که کاملا فساد سیستماتیک داشت توسط مافیا و اولیگارشی ها اداره میشد قربانی برنامه بلند مدتی شدش که کماکان مشخص نیست که چه دستاوردی رو میخوان دنبال کنن. ولی خب آزمایشگاه‌های بیولوژیکی که در اوکراین مستقر شده و تلاش میکنن به خاطر اون ژئوپلیتیکی که اوکراین داره و میتونه در آینده بعد از صلح با روسیه دوباره به هر صورت غلات رو به جهان صادر کنه و با تغییرات بنیایی در ژن غلات، فکر میکنم یکی از دلایل این هم باشه که این هزینه‌های سرسام‌آور و بی حساب کتاب به سمت اوکراین روانه شد. در هر صورت جنگ اوکراین ها شخصا پیش بینی میکنم که تا سال 2024 به اتمام خواهد رسید و بازی به سمت سوی دیگری هدایت خواهد شد و باید دید که سال 2024 که نقطه بسیار مهمی هستش که ممکنه دوباره از اپیدمی های مختلف به هر صورت اینها رونمایی کنن چگونه سپری خواهد شدش. این یک کوتاهی بود در مورد مسائلی که چند وقت پیش توییت کرده بودم و خیلی دوست داشتم در لایو درباره‌اش صحبت کنم. یه سری مسائلی هستش ولی خب به خاطر سرعت اینترنت امکانش عملاً موجود نیستش.